برادری از دنیا گذشت. بله، یک برادر این دنیا را گذاشت رفت به دنیای ابدی. این خبر چی خبر است؟ باوری دارم که هر یکی شما حتی یک مرتبه در حیات خود این خبر را شنیدگی هستید و حتی روزهای میشوند که ما و شما 2 مرتبه 3 مرتبه در یک روز خبری فوت یگان آدم را میفهمید. آیا شما بار هم فکر کردید که این خبر چی معنی دارد؟ یعنی که برادر گذشت، خیلی بیا رویم نماز جنازه او را بخونیم و با همین تمام؟ نه دوستانی است. این آگاهی از جانب خداوند است به ما و شما. خداوند به ما و شما میگوید که ای بنده من، ببین که برادری تو، خواهری تو از دنیا رفت و روز تو هم جای آن را خواهی گرفت، روز تو هم از این دنیا خواهی رفت. این آگاهی برای ما و شما است دوستانی است. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم روز آمدند نزد عبدالله ابن عمر، پسر عمر رضی الله عنه. آمدند دستان خود را سر کفت عبدالله گذاشتند و گفتند که ای ابن عمر، در این دنیا مهمان باش، همچون یک مهمان باش، یا اینکه همچون یک مسافر. یعنی که در این دنیا همچون مهمان باش یا اینکه مسافر. دو طرز، دو نمود، دو طرزی که ما باید در این دنیا همان گونه عمر بسر بدیم. یعنی که پیامبر صلی الله علیه و سلم میدانستند که برای برخی از آدمان مسافر بودن دشوارتر است نظر به آنی که مهمان باشند و به همین خاطر با آنهایی که مسافر بودند برایشان دشوارتر است گفتند که مهمان باشید و با آنهایی که مهمان بودند برایشان دشوارتر است گفتند که مسافر باشید. ابن عمر این سخنان پیامبر صلی الله علیه و سلم را به خود گرفت و از این درس خیلی کلان گرفت و همین سخنها را تا با انجام رسیدن عمر خود طرز حیات خود، یعنی که راه حیات خود همچون راه حیات خود پیشه کرد. بله برادران و خواهران عزیز من، آیا شما امروز پگاه از خواب بیدار شده؟ آیا شما فکر دارید که تا بگاه شما زنده خواهید ماند؟ یعنی که شما باوری دارید؟ میدانید همین چیز را؟ البته که نه. و اگر الحمدلله شما تا بگاه زنده ماندید و بگاه در بستر خود در جایگاه خواب رفته ایستادید، آیا شما باوری دارید که سر پگاه صبح از خواب بیدار می شوید؟ البته که نه. هر کاری که میکنید، هر جایی که می روید، آماده باشید که مرگ هر یک ثانیه، هر یک لحظه می تواند که دنبال شما باشد، می تواند که جان شما را بگیرد. برای همین خوب فکر کنید. وقتی به کار، به عملی دست میزنید فکر کنید که اگر همین دم من جانم را از دست دهم، من با کدام روی به خداوند و پیش خداوند روبرو میشوم؟ چی میگویم برای خداوند؟ باز وقتی که یگان چیز را نیت کردید، یگان بسیار هستند، میگویی برادر بیا نماز خوانیم، بیا به عبادت الله، به عبادت خداوند مشغول شویم. میگوید که خیلی بیا از پگاه سر میکنم، یا اینکه فردا میکنم، پگاه میکنم، امروز بیگاه میکنم. برای چی حاضر نه؟ شما کی را فریب میدید؟ خودتان را؟ برای چی حاضر نه؟ آیا شما میدانید که تا بگاه زنده خواهید ماند یا اینکه تا بیگاه زنده خواهید ماند؟ نه دوستانی عزیز، نه برادران عزیز من.
مرگ این روشنی دل است. اصلا فراموش نکنید که خداوند گفته است که هر یک جان چشنده مرگ است. بسیار فکر کنید، بسیار. این معنای آن را ندارد که اکنون بیا ما خواه ناخواه میمیریم، میففتیم، هیچ کار نباید کنیم اکنون. نه برادران عزیز، در این دنیا همچون زندگانی کنید، زندگی خوب داشته باشید، مبلغ بسیار داشته باشید. ما طرفدار این هستیم، آدمانی با آبرو، با احترام باشید، خوش معامله باشید. لیکن فراموش نکنید که هر یک چیزی که شما دارید، هر یک کاری که با شما می شود، هر یک جایی که شما می روید، این امتحان است. این امتحان خداوند است. خداوند این را به شما داده تا شما را بسنجد که چگونه شما نعمتی داده خداوند را استفاده می برید. یا اینکه وقتی که به شما یگان فاجعه روح می دهد، یگان ناخوشی روی می دهد، این هم از جانب خداوند است. خداوند شما را می سنجد که کنی بنده من در همین حالت مرا یاد می کند، آیا شکری من را می کند؟ بله دوستان خوبی من، شما فکر نکنید که وقتی که من 5 وقت نماز خواندم، ماه رمضان روزه داشتم و عبادت خداوند را کردم، خداوند دیگر با من سختی جاری نمی کنه. نه، خداوند تمامی عمر ما را می سنجد. تمامی عمر مشکلی ها به سر ما خواهند آمد. حتی پیامبران خدا در این دنیا امتحان شدند. آنها نیز مشکلی ها را از سر گذراندند. این به مانند یک فرض کرده مکتب، شما با مکتب می روید، صنف 1 2 3 4 و در آخر هر یک سال امتحان است. شما امتحان صنف 5 را گذشتید با بهای خوب و اعلا و صنف 6 شدید. این معنای آن را ندارد که شما امتحان صنف 5 را که گذشتید، خوب گذشتید، در صنف 6 شما را امتحان نمی کنند. نه، بلکه در صنف 6 امتحان شما باز هم دشوارتر می شود. در صنف 7 8 9 10 و همین طور. و وقتی که مکتب را شما با بهای خوب و اعلا ختم کردید و اتستات سرخ گرفتید، شهادتنامه سرخ، مدال طلا گرفتید، این معنای آن را ندارد که شما را در دانشگاه امتحان نخواهند کرد. آنجا نیز امتحان خواهد بود و آنجا امتحان باز هم دشوارتر خواهد شد. این حیات هم همین طور است. هر چقدری که شما مرتبه بلند گرفتید، همانقدر امتحان خداوند باز زیاد و بزیاد شدن میگیرد و انشاءالله راحت او را شما در آخرت خواهید. وقتی که مشکلی به سر شما میاد، شما یک بار فکر کنید که من چی کاری خطایی کردم، چی کار کرده ایستادم، چرا باید دیگر کنم، کدام کارم را، کدام راهم را باید عوض کنم. زیرا خداوند به همان بندهش وقتی که مشکلی میفرستد، به شر شما یگان مشکلی، این رحمت خداوند است. خداوند با این میگوید که ای بنده من هستم آفریدگار تو، من هستم آن نفری که تو باید از او حل مشکل خود را طلب کنی، نه از کسی دیگر یا چیزی دیگر. خداوند شما را به سوی خود دعوت میکند. این رحمت خداوند برای شما است. خداوند میداند که بندگان او، ما و شما امروزها تنها یگان مشکلی که به سر ما آمد بعد یاد خداوند میکنیم. محض به همین خاطر خداوند مشکلی را به سر ما میفرستد تا اینکه ما به سوی او برگردیم. و خداوند میداند که کی این مشکل را از سر ما و شما دور کند. زیرا خداوند میداند که اگر این مشکل از سر ما و شما دور شود، ما مبلغ زیاده یابیم، جایگاهی ما گرم باشد، اشکمی ما سیر باشد، شاید که ما یاد خدا را فراموش کنیم. به همین خاطر خداوند
یک کمی مشکلی بر سر شما نگاه می دارد. خوب فکر کنید دوستان عزیز، خداوند هر یکی شما را در پناهش نگه دارد. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند که هر یک کسی به کار نیک اشاره می کند با او ثوابی همان ثواب نوشته می شود که او گویا همان کار نیک را کرده است. پس به همین خاطر با شبکه ما آبونه شوید، این نوار را پهن کنید به یار و برادران خود تا اینکه آنها هم بینند به دیگران پهن کنند و همین طور صف ما زیاد شود. با برادر مسلم خود باشید. خداوند نگهبانی هر یکی شما.